سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ ببخشید که اگه صدای من یه کوچولو گرفته چون یکم سرما خوردم، اما گفتم که حتما بیام و براتون یه ویدئوی دیگه آماده کنم. این جایی که امروز اومدم یکی از جاهای پرخاطره واسه خود منه، اما چند سال پیش که اومده بودم حال هواش با الان خیلی فرق داشت. یادم یه بار که دوران دانشجویی اومده بودم اینجا، حدود 1 ساعت واسه خرید یه فلافل تو صف بودم. آخه قدیمی ترین فلافلی تهران اینجاست. شاید شما هم تا الان فهمیده باشید کجا و برای شما هم خاطره انگیز باشه. اگر 100 فرمن از این مسافر رو شلیک بکنیم از این 100 فرمن، ولی در سرزمین این به 8000 راکت میشه و 8000 هدف رو مورد اصابت قرار میده. اینجا به خاطر بورس لوازم آرایش و فروشگاه شکلات و قهوه فروشی معروفه و همونطور که گفتم اولین فلافلی تهران اینجا بود که به فلافل مروی معروفه. البته اینم بدونید که یه شعبه دیگه هم تو خیابون کارگر داره که اونجا هم همیشه شلوغه و صفه. اینجا کوچه مروی کوچه‌ای با عمر 200 سال تو تهرانه که یکی از قدیمی ترین کوچه های پایتخته. قدم زدن تو اینجا خیلی حال هوای خوبی داره و بوی ایران قدیم رو میده که البته به سن من قد نمیده، اما به نظرم حال هوای اینجا نسبت به چند سال قبل خیلی تغییر کرده و یه کوچولو خلوت‌تر شده و رونقش کمتر شده. حالا شما اگه با کوچه مروی خاطره دارید اینجا اومدید، به هم بگین حال هوای این کوچه اون زمان که شما اومدید چطور بوده. دیگه بریم سراغ ویدیومون. امیدوارم که از دیدنش لذت ببریم و اگه عضو کانالم نیستین حتما کانالمو سابسکرایب کنید، از من حمایت کنید تا ویدیوهای بهتر و بیشتری براتون آماده کنم.
تو داشتن میگفتن ولی اون بیچشم رو پنجایی داری؟ با 5 6 خب با ننال این دیگه از اون زن دار میگه آه دیگه بار اومده هم سر دیگه هلا علی دایی مصطفی دیگه ریانه هستم
میگه تکنوشی ندارن؟
گفتم